मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे خوب گوش کن. از این به بعد مینا رو نمیبینی. من نمیخوام که باهاش حرف بزنی. منظورت چیه؟ تو اینقدر هم ساده نیستی که نفهمی من چی دارم میگم. من شوهر آینده‌تم. باید از این به بعد فقط به حرفای من گوش کنی. مثل اینکه فراموش کردی مینا مثل خواهرمه و اگه فکر میکنی که دایی جون اونو نمیبخشه پس داری اشتباه میکنی. خب ما نمیتونیم مینا رو ول کنیم. تو باید اونو ولش کنی. اگه به حرف من گوش نکنی انقدر زندگی رو برات سخت میکنم، انقدر سخت میکنم که باید دیگه منو شناخته باشی. چرا اینجوری حرف میزنی؟ من ازت پرسیدم که این اینجا چی کار میکنه؟ اومده دیدن من. کارش داشتم. از این به بعد این آدم پاشو تو خونه من نذاره. فهمیدی؟ اومدی پسرم؟ بیا ببینم. چی شده؟ هیچی. به مادرت چیزی نمیگی؟ مامان این حسنا به حرفم گوش نمیده. چرا؟ چی میگه؟ من بهش گفتم که مینا رو نبینه ولی اون قبول نمیکنه. چرا باید این حرفو بزنی پسرم؟ مامان تو هم یه چیزی میگی یا؟ این مینا آدم درست حسابی به نظر نمیاد. خودت بگو دخترای فراری مگه دخترای خوبی هن؟ تو اینو میگی علی؟ از این به بعد این آدم حق نداره پاشو اینجا بذاره. هنی من هر چی میگم برای خوبی خودت میگم. خوبی؟ چه خوبی؟ تو به گفته هر کسی این حرفو میزنی. خودت عروسک خیمه شب بازیشی. ولی این زندگی منه و من غلام تو نیستم. انی دخترم ساکت باش لطفا. من خودم با علی صحبت میکنم. چه حرفی میخواین بزنی؟ امروز باید به خاطر این دختره سرزنش بشم که کی رو ببینم و کیو نبینم؟ یه چیزی رو همتون با دقت گوش بدین. من ویکی رو دوست دارم و خیلی زودم باهاش ازدواج میکنم. انی لطفا چی داری میگی آخه تو؟ همون چیزی رو میگم که شنیدین. و تو دیگه نبینم که ویکی رو تحقیر میکنی. بریم ویکی. همه اگه اون با این آدم ازدواج کنه دیگه با من هیچ نسبتی نداره. علی پسرم من خیلی خوب میدونم که تو گوش علی رو پر کردی، اما تاوان دشمنی با منو خیلی بدجور پس میدی دختر جون. علی آره عزیزم اینو که تو درست میگی، اما پسرم مینا خیلی پولدار شده. تو اصلا ظاهرشو دیدی؟
حسنا رو هم رسون. فکر میکنم ماشین از خودشه. بیخیال، به ما چه ربطی داره؟ پسر تو دیوونه شدی؟ دختر دایی حسناست. این دوتا مثل خواهر واقعی هستن. ببین پسرم، مگه خواهر کمک خواهرش نمیکنه؟ ببین مینا خیلی پول داره، میتونه کاروباری واسه جور کنه پسرم. نه، با اون کاری که کرده فکر میکنی دوباره میتونه توی این خونه بیاد و عمه و شوهر عمه رو ببینه؟ عزیز من، اون دخترشونه. امروز نه فردا بازم پیش مامان باباش میاد. هیچ وقت مانع دیدن حسنا با خواهرش نشو عزیزم. باشه پسرم؟ باشه مامان، هر جوری که تو بگی. زنده باشی پسرم. شایسته، حالت خوبه؟ چی شده عزیزم؟ واسه تو چه فرقی داره؟ زنده باشم یا بمیرم؟ میدونم عزیزم، میدونم ازم ناراحتی، اما شایسته ببین، اگه تو هم منو کمک نکنی منم نمیتونم تنهایی کاری کنم. چجوری بهت کمک کنم؟ آخه چجوری بهت کمک کنم؟ تو دختر جوونمونو آواره کردی. اونقدر گناه بزرگی نکرده بود که حتی نتونم یه بار ببینمش. ما پدر مادرشی، اینو نمیشه فراموش کرد. ببینم به نظر تو اون هیچ گناهی نکرده؟ اون دختر واسه تمام عمرمون ما رو پیش مردم و در و همسایه بیابرو کرد. همش به فکر مردمه. مگه مردم برات چیکار کردن؟ امروز بمیری فردا فراموشت میکنم. این بچته که به فکرته، ولی تو به خاطر مردم بچه‌تو ول کردی و تنهاش گذاشتی، در به درش کردی. اون که تنها نیست آخه، رویاهاشم باهاش هستن، خواسته های خودشم داره. اگه ما براش مهم بودیم ما رو ول نمی‌کرد و بره. ببینم ما هیچ کاری برای اون نکردیم؟ چی واسش کم گذاشتیم ها؟ ولی اون نباید با آبروی ما بازی میکرد. چی کار براش کردی؟ بگو، چی بهش دادی؟ غربت؟ آوارگی؟ تو نه برای دخترمون کاری کردی نه برای زنت. هیچی. من دخترمو اصلا ولش نمی کنم. حتما میرم میبینمش. تمام. دخترتم کاملا به خودت رفته. فقط و فقط براتون پول مهمه، اما من اجازه نمیدم اونو ببینی. درسته، ولی بدون یه مادر به خاطر دیدن دخترش نیاز به اجازه کسی نداره. اگه رفتی و اونو دیدی، اون وقت اسم منو واسه همیشه خط بزن. طلاقت میدم. فهمیدی؟ آخه این چه شده؟ یه خورده دلش واسه دخترش نمیسوزه، میخواد منو طلاق بده. ویکی، تو هم ازم ناراحتی؟ ناراحت؟ منو اینجوری تغییر کردی، بعد ازم میپرسی ناراحتی؟ به خاطر تو پسر دایی تو نزدم، ولی وگرنه دخلشو میآوردم. من که ازت دفاع کردم ویکی. ببین کی دارم میگم، اون مینا هیچ وقت نمیذاره ما با هم باشیم. تو این دنیا هیچ نیرویی نمیتونه منو از تو جدا کنه. واقعا اینطوری فکر میکنی؟ اگه اونو تو رو از ارث محروم کردن، اون وقت چی؟ من به هیچی نیاز ندارم. تو کنارمی، همین کافیه. هنی لطفاً اینجوری تصمیم نگیر. ببین من... یعنی چی؟ تو منو نه پولمو میخواستی؟ این چه حرفیه که میزنی؟ من در هر صورت کنارتم، اما تو چرا ساده از حقت میگذری؟ من به خاطر تو هر کاری میکنم، اما به این فکر کن که مینا حق تو رو ازت بگیره، اون وقت من اجازه نمیدم. اینی؟ باشه نی، من دیگه میرم. آخه این چه وضعیه؟
این کیه؟ تو تصمیم بزرگ زندگی تو گرفتی بدون اینکه به نتایجش فکر کنی، آره؟ مامان هر چی بشه من تصمیممو گرفتم. بدون ویکی نمیتونم. اگه میخواین غلامی اون علی رو بکنین خودتون مختارین، ولی از من این توقع رو نداشته باشین. الینا، من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. علی داری چی کار میکنی؟ چرا داروهاتو نخوردی؟ مثل بچه هایی به خدا. تا وقتی من نباشم هیچ کاری نمی کنی. تو اگه نباشی من اصلا تصورشم نمیتونم بکنم. من فکر میکنم تو باید شاعر میشدی. کی بود زنگ زد؟ هیچکی، کارگردان بود. چرا پس جواب ندادی؟ چون الان من مشغولم. تمنا، تو به خاطر من چند روز سر کار نرفتی. این برای حرفت اصلا خوب نیست. و برای من فعلا مهمتر از تو هیچ کسی نیست. به خاطر این میگی که من جونتو نجات دادم و تو مدیون منی؟ علی لطف تو رو که هیچ وقت نمیتونم جبران کنم چون که چی؟ هیچی. حالا به من نمیگی؟ نه، حالا بی سر و صدا داروهاتو بخور. ولی من که خوبم. تا وقتی که کاملا خوب نشدی من نگرانم. باشه؟ لطفاً داروهاتو بخور. لطفاً. به خاطر من. باشه. آفرین.
آبجین شوهر خواهر کار خوبی نمیکنه. حتی یه بارم فکر نکرد. باید یه خورده حساب شده فکر میکرد که یه مادر واسه بچهش بیتابی میکنه. آبجی الان وقت گریه کردن نیست، وقت فکر کردنه. آبجی فقط یه لحظه فکر کن مینا چقدر پولدار شده و شاید خونه بزرگی داشته باشه و شما اینجا محتاج یه روپیه هستی. آبجی من که میگم فقط یه بار ببینش، شاید مینا بتونه کمکتون کنه. آخه چی داری میگی؟ تو مگه نمیدونی عبدالمجید اجازه نمیده دخترمو ببینم؟ چه نیازی هست بهش بگی؟ یواشکی هم میتونی ببینیش مگه نه؟ سلام. علیک سلام. اومدی؟ حسنا مینا رو دیدی؟ آخه چرا ندیدیش؟ چون زن دایی من نمیدونم اون کجاست. نمیخواد دروغ بگی. یه خورده واسه مامان غمگینش دلت نمیسوزه؟ یه خورده هم نگران نیستی چقدر واسه دیدن دخترش بی‌طاقته؟ من راست میگم خاله، من نمیدونم اون کجاست. اون روزم اتفاقی تو بیمارستان دیدمش و با هم اومد اینجا. خب باشه دیگه، خوبه. واسه یه لحظه فرض میکنیم تو اصلا هیچی نمیدونی، ولی اینو میتونی بگی که حتما خونه مینا کجاست. انی داری چی کار میکنی ها؟ خیلی به حرفت گوش دادم ولی اینو خوب تو گوشت فرو کن. من نمیذارم با اون عکاس ولگرد و آواره بخوای عروسی بکنی، فهمیدی؟ باشه، ولی همه اینا رو علی بهتون یاد داده. هیچکی به من چیزی یاد نداده، فهمیدی اینو؟ من خودم رفتم تحقیق کردم. اون عکاس ولگرد نمیتونه برای یه زندگی بسازه دختر جون. تموم حقوق یه ماهش اندازه پول کیف دستیتم نمیشه. انی ماما من دوستش دارم. انی ساکت شو لطفا. دوستش دارم، دوست داشتن تو هیچی نیست دختر جون. اگه تو دنیا چیزی باشه اونم فقط ضرورته. مامان به حرف من کافیه. من نمیخوام دیگه چیزی بشنوم. حالا بدون اجازه من از این خونه نمیتونی یه قدمم بیرون بذاری، فهمیدی اینو؟ مامان درو باز کن. مامان درو باز کن. مامان کجا دنبالش بگردم؟ بیا، این کجاش مشکله؟ تو اونجا کار میکنی مگه نه؟ و حسنا تو گفتی که با رئیست بیمارستان اومده بود، پس رئیست میدونه اون کجا زندگی میکنه مگه نه؟ حالا اینو نگو که به رئیست چجوری میخوایی بگی. تو این کارو که میتونی واسه زنداییت کنی که انقدر بهت لطف و محبت کردن. حسنا خواهش میکنم یه بار دخترم رو بیار پیشم. من این لطف تو هیچ وقت فراموش نمی کنم. لطفا به خاطر خدا کمک کن دخترم رو ببینم. سنتایی اینجوری نگی. من تمام تلاشمو میکنم اما چی؟ دایی جون اگه بفهمه چی بهش بگم؟ دختر از کجا میخواد بفهمه ها؟ ما نمیذاریم بفهمه. تو نگران اون نباش. چقدر راهه؟ منم باهات میام. ازت خواهش میکنم بهم کمک کنی. علی کجا داریم میریم؟ حالا تو بیا. باشه. همینجا. حالا چشاتو باز کن.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. با من ازدواج میکنی؟ بله. دوست دارم. منم دوست دارم. خیلی قشنگن علی. سلام بهترین عمه دنیا. صبحت بخیر عزیز دلم. صبح بخیر. چطوری عزیز؟ چطور به نظر میاد؟ جذاب و خیلی خوشحال. دیگه از این به بعد فقط خوشحالی. به عمت نمیخوای بگی ها؟ اومدم که همینو بگم. بگو ببینم. من و تمنا داریم ازدواج میکنیم. حسنا. بله. صبر کن. یادت نرفته که به هم قول داده بودی که حتما به دیدن مینا بری. آره زندایی، اما باز چی میخوای بگی؟ بیلو با من میاد. چطوری برم آخه؟ مشکل چیه دختر؟ اون میاد دنبال تو میبرت دفتر. وقتی هم که اون رفتش تو بی سر و صدا از دفتر برو بیرون. برای همین میگم اون نمیره، همونجا میگیره میشینه، همش هم منو میپاد. کجا میرم؟ چی کار میکنم؟ ای بابا، حالا چی کار کنی؟ شما یه فکری کنید. بریم؟ بیلو پسرم، تو منو میتونی با خودت ببری دکتر؟ نه عمه، باید حسنا رو ببرم برسونم. از دیشب تالا خیلی حالم بد بود. ببین تب دارم. ببین پسرم، تو مراقب ما نباشی کی باشه؟ اینم خودش یه وظیفه است. ناسلامتی، من فامیل عروسم دیگه. آره، ولی اگه دلت نمیخواد اشکالی نداره. من جایی همسایه رو با خودم میبرم. نه عمه، من خودم میبرمت. چه نیازیه که پسر همسایه رو با خودت ببری؟ خودم میبرمت. اما حسنا چجوری بره؟ این کجاش مشکله؟ مگه بچه کوچیکه که نتونه بره؟ خودش میره. خودت میتونی بری مگه نه؟ تو با من بیا بریم، خیلی بهت احتیاج دارم. ببین تب دارم. بریم. تو هم برو سر کاره. برو. بریم. تو این تصمیم بزرگ زندگی تو بدون پرسیدن از من گرفتی. عمه من فکر کردم شما مشکلی نداری. منظورم اینه که من تمنا رو دوست دارم و من مطمئنم که براتون هیچی مهمتر از خوشحالی من نیست. تو راست میگی عزیزم. برای من تو زندگی مهمترین چیز خوشحالی توه فقط. ممنونم عمه جون. تو میتونی هر کیو که دوست داری انتخاب کنی. من چه اعتراضی داشته باشم آخه؟ فقط از یه چیز ناراحتم. تو بعد از اینکه تصمیمتو گرفتی به من گفتی. عمه اول از همه اومدم بهتون بگم چون خوشحالی من بدون شما امکان نداره. خوشحالیم. عمه خوشحالیم. چرا خوشحال نباشم؟ هرچی نباشه بالاخره برادرزاده منی. پس عالیه.
من تو این هفته یه تاریخ رو تعیین کردم. چرا اینقدر زود؟ یعنی میگم با این همه عجله چطوری خودمون رو برای عروسی آماده کنیم آخه؟ به زمان نیاز داریم عزیزم. این همه اسم و رسم داریم اینجا. از خانواده عادی که نیستیم عزیزم. همه این کجاش مشکل داره؟ واسه یه دعوت عروسی چقدر مگه وقت نیازه؟ شما فقط به عینی بگین که اونم آماده باشه. بریم تمنا؟ بریم. عمه تمام چیزا باید طبق سلیقه تمنا باشه. 100% عزیزم. شما میخواین زندگی جدیدتون رو شروع کنین، پس طبیعیه که همه چی مطابق میل خودتون باشه، مگه نه؟ خیلی ممنون عمه جان، تو خیلی مهربونی، خیلی دوست دارم. منم همینطور عزیزم. خدافظ عمه. دختر من زندگی منه، اون تمام هستی من. لجبازی شما زندگی دخترتون رو نابود کرد. مگه تقصیر منه که اون عاشق شده؟ چرا فراموش میکنی که اون ازدواج کرده؟ من نمیخوام دخترم با کسی ازدواج کنه که تو قلبش یکی دیگه است. از دخترم دور باش. شما که ما رو دور کردی. آخه چرا با من این کارو کردی؟ چی شده مامان؟ همه چی خوبه؟ علی داره با اون دختره احمق عروسی میکنه. با کی؟ مینا؟ آره. دیدین مامان؟ واسه من که خیلی سختگیری میکردین. چی شد؟ برو از اینجا، از جلوی چشام دور شو. من که میرم، ولی خودتون به چشای خودتون چطور نگاه میکنین ها؟ شما مطمئن بودین که علی هر حرفتون رو قبول میکنه، ولی اون مثل یه غریبه باهاتون رفتار کرد. خفه شو، فقط بهت میگم خفه شو. باشه، من میرم، ولی قبل رفتنم یه چیزی رو خوب باید بدونین. قبل از اینکه اون دختر ما رو از این خونه پرت کنه بیرون، شما آماده باشین بهتره. نه اصلا نه، دیگه تمام هتل رو کامل رزرو کنی. نه، تمام اتاقای طبقه اول رو میخوام کامل. بله. و خب هماهنگی های دیگرم تمنا انجام میده. شاید فردا. خیلی خوب، بعدم میبینمت. الان گلا رو تو باید ببینی و سفارش بدی. منم با طراح لباس همه هماهنگی رو انجام دادم. نه خیر، من تنهایی جایی نمیرم. هیچی بدون هماهنگی تو نهایی نمیشه. باشه عزیزم، هر چی تو بگی همون میشه. علی یه چیزی بگم. آره بگو. من چرا فکر میکنم که عمت از خبر عروسی ما خوشحال نشده؟ نه، برات سوء تفاهم پیش اومده. عمه من خیلی دوست داره، خیلی زیاد، خیلی. اینجورم میشه که واسه تو سوء تفاهم باشه. تمنا نگران نباش، برای عروسی که رضایت داده. من مطمئنم تو عروسی منم هیچ مشکلی پیش نمیاد. خیالت راحت. خوشحالی دیگه؟ خوشحال؟ این کلمه خیلی کوچیکیه. من نمیتونم خوشحالیمو با کلمات بیان کنم. علی، من خوشبخت‌ترین دختر این دنیا که هم سفری مثل تو پیدا کرده. فقط کاش چی؟ کاش مامان بابام پیشم بودن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
بقیه‌ش هم مال خودتون. بله خانم. مینا رو میخوام ببینم. مینا؟ ولی با این اسم اینجا کسی نیست. نه، منظورم خانم تمناست. ببینم شما کی هستی؟ بهش بگید از شرکت علی آقا اومدم. اینجا منتظر باشین تا بهشون بگم. نمیدونم با اومدم به اینجا کار درستی کردم یا نه. نمیدونم مینا میاد منو ببینه یا نه. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ تلاش میکنم باور کنم. چیا میخوای باور کنی؟ اینکه برای همیشه مال من میشی. علی، من مال تو بودم و همیشه هم میمونم. آقا، تو اینجا چی کار میکنی؟ آقا از شرکتتون یه خانومی اومده، میگه میخواد با خانم تمنا صحبت کنه. از شرکت من؟ آها، شاید حسنا باشه. حسنا کیه؟ کارمندت، همونی که بهت خون داد. باشه، راهنماییش کن بیاد داخل. چشم آقا. ولی اون برای چی اومده اینجا؟ با تو چه کاری میتونه داشته باشه؟ نمیدونم، بذار بیاد ببینیم. خیلی عجیبه. آوردم ماجد دیگه. بیا. من دیگه تصمیممو گرفتم. عروسی بیلی رو برگزار میکنیم. میخوام به سر و سامون رسیدن پسرمو ببینم. چرا؟ مگه پسرت چه کار در اومدی رو شروع کرده که اینقدر رویای عروسی شده؟ تو هم هر وقت حرف میزنی فقط بلدی از پسرم شکایت کنی. حالا بذار یه کار خوب پیدا کنه، حتما میره سر کار. آخه تو کدوم دفتر برای پسر بیکار و آسمون جلو تو کار پیدا میشه؟ اونی که دیپلم داره رو کسی آدم حساب نمیکنه، چه برسه به این؟ ای بابا، ماجه تو هم خوب بلدی حرف از کجا به کجا بکشی ها. من با آبجی و شوهر خواهر حرف زدم. همین ما عقد بیلی و حسنا رو برگزار میکنیم. چرا میخوای زندگی اون بیچاره رو تباه کنی ها؟ به جای اینکه پسر مفخورتو بفرستی سری کار داری واسش عروسی میگیری که تموم عمرون بیچاره کار کنه و تو و پسرت مفت بخورین؟ بس دیگه ماجد، من خیلی حرفتو شنیدم. مگه من چند تا پسر دارم؟ بین 1000 تا یکیه. واسه پسر من دختر کم نیست و اونم قرار نیست جهیزیه بیاره. اگه اون کار کنه و پول بیاره تو این خونه به همون لطف نمیکنه. باشه هر کاری دلت میخواد بکن. معلومه دیگه خونه منه، هرچی من بگم همون میشه دیگه. بذار شاممو بخورم، پیش گوشم هی غرغر میکنه. سلام. سلام. علیک سلام. بشین. اول از همه میخوام ازتون تشکر کنم. اگه شما نبودین امروز شاید منم نبودم. علی، چرا این بیچاره رو اینقدر معذب میکنی؟ داشتم شوخی میکردم. نه شما بهم خیلی لطف کردین. در واقع من جونم و مدیون شما. نه آقا، این وظیفه من بود. وظیفه که نه، لطف شما رو رسون.
راستی چی شد تشریف آوردین اینجا؟ هیچی، فقط اومدم احوال شما رو بپرسم. خیلی ممنون، واقعا از قبل بهتره. تمنا بگو چای بیارن. آره حتما. نه دیرم شده، باید زودتر برم. بشین، تازه اومدی، لطفاً بشین. بله بفرمایید. کجا داری میری؟ میخوام با علی حرف بزنم. فایده ای نداره. چرا اون وقت؟ یه مهمون براش اومده، دارن میگن و میخندن. کی اومده پیشش؟ من که قبلا ندیدمش، ولی ممکنه آشنای عروس آیندت باشه. خب حسن، کار چطور پیش میره؟ ببخشید. الو. بله میشنوم. حسن بیا اینجا بشین. بابا چطوره؟ ناراحتیش کم شده یا نه؟ بهش نگفتم من میام اینجا. منو زندایی فرستاده. خیلی ناراحته. برات واقعا نگرانه. میدونم. از دایی جون دوباره معذرت بخوام اینا. چطور معذرت بخوام؟ تو ندیدی؟ حتی نمیخواد قیافه منو ببینه. اونا بالاخره پدر و مادرتن مینا. باور کن ناراحتیشون خیلی طول نمیکشه. خب تو بگو چی کار کنم؟ یه بار دیگه بیا ببینشون. ما هممون تلاش میکنیم دایی جون رو راضی کنیم. نیازی نیست اینجا بمونی. باید پیششون باشی. اونا بهت نیاز دارن. بگو چی میخوری؟ باشه. چیز خاصی نه، فقط خدا جلوشو بگیرین، خواهش میکنم یه کاری میکنه. تو رو خدا دایی جون، داداش یه کاری بکن. حالا بریم مینا رو ببین. بریم دایی جون کاری نکنی. دارم راحتتون میکنم. ببینید مینا رو میسوزونم الان. تو رو خدا کمکش کنی. عبدالمجید چی کاری بود؟ تو رو خدا یکی मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.